أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فتح خیبر در همان روزها خبر خوشایند دیگری به حضرت محمد صلی الله علیه و سلم رسید که درباره آن فرمودند: نمیتوانم بگویم کدام یک مرا بیشتر خوشحال کرد، فتح خیبر یا این خبر. و آن بازگشت حضرت جعفر همراه با مهاجرین حبشه از آن سرزمین بود. همانطور که می‌دانیم برخی از مسلمانان مکه به دلیل ظلم و ستم اهالی آنجا به سوی حبشه هجرت کردند که در میان آنان پسر عموی پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت جعفر ابن ابو طالب نیز بود. پس از صلح حدیبیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت عمرو بن امیه زمری را با نامه‌ای به سوی نجاشی فرستادند که در آن نوشته شده بود مهاجرانی که در حبشه باقی مانده‌اند به مدینه نزد ایشان فرستاده شوند. پس از 14-15 سال اقامت در غربت آنان سوار بر 2 کشتی به مدینه رسیدند و هنگامی که دریافتند پیامبر صلی الله علیه و سلم به خیبر رفته‌اند، بیقرار برای دیدار هرچه سریعتر ایشان به سوی خیبر رهسپار شدند. هنگامی که پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت جعفر را دیدند، برخاستند و او را در آغوش گرفتند. میان 2 چشم بر پیشانیش بوسه زدند و فرمودند: لا ادری بأیهما انا اسر بفتح خیبر ام بقدوم جعفر. یعنی نمیدانم از میان این 2 رویداد به کدام یک بیشتر خوشحالم، به فتح خیبر یا به آمدن جعفر. همراه با این گروه حضرت ابو موسی اشعری نیز با بیش از 50 نفر از قوم خود رسیده بود. نام حضرت ابو موسی اشعری عبدالله بن قیس بود و او به قبیله اشعری تعلق داشت. او همراه با خیبر از افراد قبیله‌اش به مکه آمد و پس از پذیرش اسلام به سوی قوم خود بازگشت. مدتی بعد با 2 برادرش و حدود 50 نفر از قومش برای هجرت به مدینه سفر دریایی را آغاز کردند. اما در میانه راه به دلیل طوفان کشتی آنان به ساحل حبشه رسید و در آنجا با حضرت جعفر ملاقات کردند و در همانجا ماندند. اکنون که جعفر برای رفتن به مدینه آماده می شد، این مسلمانان قبیله اشعری نیز همراه او بودند. در همین زمان افرادی از قبیله دوس نیز آمدند که در میان آنان حضرت ابو هریره، طفیل بن عمرو و همراهانش بودند. همچنین تعدادی از قبیله اشجع نیز آمدند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم به همه این تازه واردان نیز از اموال خیبر عطا کردند. درباره فضیلت اصحاب سفینه جزئیات بیشتری نقل شده است. حضرت جعفر و دیگر مسلمانان که از طریق کشتی سفر کرده بودند، اصحاب سفینه یعنی اهل کشتی نامیده می شدند. هنگامی که آنان به مدینه رسیدند 15 سال گذشته بود و مهاجران مسلمان مدینه در چندین جنگ شرکت کرده بودند و در هجرت نیز پیشتاز بودند. به نظر می رسد در میان آنان این بحث مطرح شد که ما نسبت به مهاجران حبشه فضیلت بیشتری داریم. یک بار همسر حضرت جعفر حضرت اسما بنت امیس
برای دیدار با ام المؤمنین حضرت حفصه به دیدار ایشان رفت. در آنجا حضرت عمر نیز حضور داشت و پرسید این خانم کیست؟ حضرت حفصه گفت اسما بنت امیس. حضرت عمر گفت آهان، همانجا اهل حبشه که سفر دریایی کرده است؟ حضرت اسما گفت بله. سپس حضرت عمر گفت ما در هجرت به مدینه از شما پیشی گرفتیم، بنابراین ما نسبت به شما به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نزدیکتریم. با شنیدن این سخن حضرت اسما با ناراحتی و عصبانیت گفت به خدا سوگند هرگز چنین نیست. شما همراه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بودید. او به گرسنگان شما غذا میداد و ناآگاهان شما را راهنمایی میکرد، در حالی که ما دور از وطن در سرزمینی دوردست و دشمن بودیم. در آنجا انواع ترس و وحشت ما را فرا گرفته بود. ما تمام این سختی ها را به خاطر خدا و رسولش صلی الله علیه و آله و سلم تحمل کردیم. سپس به خدا سوگند یاد کرد که غذایی نخواهد خورد تا از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم درباره این موضوع بپرسد و گفت من دقیقاً همان چیزی را که گفتی بازگو خواهم کرد، نه کم و نه زیاد، تا ماجرا را خواهم گفت، تمام ماجرا را خواهم گفت. سپس در حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد و کل ماجرا را تعریف کرد. در پاسخ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند لیسوا باحق بی منکم وله ولاصحابه هجرة واحده ولکم انتم اهل السفینه هجرتان. یعنی او از شما به من نزدیکتر نیست، بلکه او و یارانش یک هجرت دارند، در حالی که شما اهل کشتی 2 هجرت دارید. بدین ترتیب پیامبر آنان را دلداری دادند و غم آنان را برطرف کردند. حضرت اسما وقتی این را شنید، این افتخار و سعادت را به همراهانش خبر داد. حضرت اسما می گوید پس از آن گروه های مختلف مهاجران حبشه نزد من می آمدند و با اشتیاق فراوان این فرمایش پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را از من می شنیدند و هیچ چیزی در دنیا به اندازه این فرمایش رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آنان را خوشحال نمی کرد و هیچ سخنی برایشان چنین با ارزش نبود. او می گوید برخی از آنها بارها نزد من می آمدند تا این فرمایش پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را بشنوند. در اینجا ذکر یک غلام حبشی نیز آمده است که مسلمان شده بود و سپس به شهادت رسید. در روایتی آمده است که در خیبر شخصی غلامی حبشی به نام یسار داشت که گلبان او بود. وقتی او دید که اهالی خیبر برای مقابله با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سلاح برداشته‌اند، از آنها پرسید قصد شما چیست؟ آنان گفتند می‌خواهیم با این مردی که خود را پیامبر می‌خواند بجنگیم. ذکر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در دل او جای گرفت، یعنی این اندیشه در قلبش نفوذ کرد که مقام پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و ادعای نبوتش باید حقیقتی داشته باشد. او با گوسفندان خود بیرون رفت تا آنها را به چرا ببرد. مسلمانان او را دستگیر کردند و نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بردند. روایت دیگری مفصلتر است و میگوید آن غلام با گوسفندان نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمد. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با او گفتگو کردند. او پرسید شما به چه چیز دعوت میکنید؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من تو را به اسلام دعوت میکنم و به این که گواهی دهی هیچ معبودی جز الله نیست و من فرستاده خدا هستم و این که جز الله را پرستش نکنی. آن غلام پرسید اگر من به این شهادت دهم و به خدا ایمان بیاورم چه پاداشی خواهم داشت؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر به این ایمان بیاوری بهشت برای توست. پس آن غلام اسلام آورد و عرض کرد ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم من انسانی با پوست سیاه و چهره‌ای ناخوشایند هستم، بدبو هستم و مالی ندارم. اگر با آنها بجنگم و کشته شوم آیا به بهشت خواهم رفت؟
پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمود آری وارد بهشت خواهی شد. غلام حبشی گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این گوسفندان نزد من امانت هستند، با آنها چه کنم؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آنها را از لشکر بیرون ببر و در دشت رها کن. خداوند متعال امانت تو را از طرف تو ادا خواهد کرد. یعنی گوسفندان به صاحبانشان خواهند رسید. کسانی که اعتراض می کنند که محمد صلی الله علیه و آله و سلم برای کسب غنایم جنگیده، به ویژه درباره خیبر نیز این اعتراض را مطرح می کنند که برای تصرف ناحق اموال یهود به آنان ظلم روا داشته شد. اگر این ادعا درست بود، در وضعیت جنگی گله گوسفندان دشمن که غنیمتی بی دردسر به حساب می آمد و اصحابی که در خیبر از گرسنگی بیحال شده بودند و چیزی برای خوردن نداشتند می توانستند از آن استفاده کنند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حتی در حالت جنگ با ادای حق امانت دستور بازگرداندن گوسفندان را صادر کرد. به هر حال او همین کار را کرد. گوسفندان چنان جمع شدند و حرکت کردند که گویی کسی آنها را هدایت می کند تا اینکه هر گوسفندی به صاحب خود رسید. سپس او جلو رفت و در جنگ شرکت کرد تا اینکه تیری به او اصابت کرد و شهید شد، در حالی که حتی یک سجده هم انجام نداده بود. تازه مسلمان شده بود و هنوز نمازی نخوانده بود. مسلمانان او را برداشته به لشکرگاه خود بردند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او را به خیمه داخل کنید. صحابه او را به خیمه پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بردند. حضرت انس روایت می کند که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به والین او آمدند و او شهید شده بود. پیامبر فرمودند خداوند چهره‌ات را زیبا کرده، بوی بدت را خوشبو کرده و مالت را افزون نموده است. برای او دعا کردند و فرمودند خداوند متعال او را به بهشت رسانده است. حضرت مصلح موعود نیز این واقعه را نقل کرده است. در روزهای محاصره خیبر گله‌بان یکی از رؤسای یهود که گوسفندان او را میچرانید مسلمان شد. پس از مسلمان شدن گفت ای رسول خدا، من دیگر نمیتوانم نزد آن مردم بروم و این گوسفندان امانت آن یهودی نزد من هستند، با آنها چه کنم؟ پیامبر فرمودند روی گوسفندان را به سمت قلعه کن و آنها را به آن سو هدایت کن. خداوند متعال آنها را به صاحبشان خواهد رساند. او چنین کرد و گوسفندان به نزدیکی قلعه رفتند، جایی که اهالی قلعه آنها را به داخل بردند. در جریان خیبر برخی مسائل فقهی نیز ذکر شده است. حضرت عبدالله بن عمر نقل می کند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در روز خیبر از خوردن گوشت الاغ اهلی منع فرمودند. همچنین در روایتی از بخاری آمده است که حضرت علی روایت کرده که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در روز خیبر از گوشت الاغ اهلی و ازدواج موقت متعه منع فرمودند. همچنین ذکر مصالحه اهل فدک با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمده است. فدک در فاصله 6 شب راه از مدینه نزدیک خیبر واقع است. هنگامی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به سوی خیبر حرکت کردند و به نزدیکی آن رسیدند، محیصه بن مسعود را به سوی فدک فرستادند تا آنها را به اسلام دعوت کند و بیم دهد که ممکن است به آنان نیز حمله شود، زیرا آنها نیز در شرارت پیشرفت قابل توجهی داشتند، یا به طریقی مسلمانان را آزار می دادند یا کاری می کردند که به نحوی زیان برسانند. پیامبر فرمودند ممکن است همانطور که به خیبر حمله می کنیم به شما نیز حمله کنیم. حضرت محیصه می گوید من نزد آنها رفتم و 2 روز آنجا ماندم، اما آنها تعلل می کردند و می گفتند در خیبر 10,000 جنگجو حضور دارند که در میان آنان افرادی چون عامر، یاسر،
حارس و سرداران یهود مانند مرهب هستند. فکر نمی کنیم محمد صلی الله علیه و سلم بتواند به آنان برسد. محیصه می گوید وقتی شرارت و لجاجت آنها را دیدم تصمیم به بازگشت گرفتم. سپس آنها گفتند ما چند نفر را میفرستیم تا پیام صلح از طرف ما ببرند و گمان میکردند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم نمیتوانند خیبر را فتح کنند. آنها گفتند بسیار خوب، افرادی را میفرستیم، اما تصورشان این بود که خیبر فتح نخواهد شد. پس آنان همچنان تعلل میکردند و این حرفا را میزدند خیلی خوب، افرادی میفرستیم، تا اینکه چند نفر نزد آنان آمدند و خبر دادند که محمد صلی الله علیه و سلم قلعه نائم را فتح کرده است. پس از این خبر اهالی فدک هراسان شدند و یکی از سرداران خود به نام نون بن یوشع را با گروهی به خدمت پیامبر صلی الله علیه و سلم فرستادند. او حاضر شد و به رسول خدا صلی الله علیه و سلم عرض کرد که با آنان بر این اساس صلح شود که جانشان در امان باشد و آنان با اموال و دارایی خود فدک را ترک کنند. پیامبر صلی الله علیه و سلم درخواست آنان را پذیرفتند. روایتی نیز هست که اهالی فدک با پیامبر صلی الله علیه و سلم بر این اساس صلح کردند که نیمی از زمینها برای آنان باقی بماند و نیم دیگر را پیامبر صلی الله علیه و سلم بگیرند. از آنجا که این شهر بدون جنگ به دست آمده بود، بنابراین به عنوان مالی فی در اختیار پیامبر صلی الله علیه و سلم قرار داشت و ایشان از درآمد فدک خرج می کردند. درباره اموال غنیمت خیبر و تقسیم آن روایتی از حضرت ابو هریره نقل شده است. او می گوید ما همراه رسول خدا صلی الله علیه و سلم خیبر را فتح کردیم و در غنیمت طلا و نقره نیافتیم، بلکه تنها شتر، دام، اموال و باغ‌ها به دست آوردیم. در روایت دیگر آمده است که اموال، لباسها و وسایل بودند. سلاح‌هایی که تنها از چند قلعه به دست آمد شامل 1000 نیزه، 400 شمشیر و 500 کمان بود. بعد از بشیر بن یسار روایت شده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم خیبر را در مجموع به 36 قسمت تقسیم کردند. نیمی از آن یعنی 18 قسمت را برای مسلمانان در نظر گرفتند که هر یک شامل 100 سهم بود، یعنی 1800 سهم وجود داشت. سهم پیامبر صلی الله علیه و سلم نیز همانند یکی از این سهام بود. در روایتی آمده است که برای سواره 3 سهم و برای پیاده 1 سهم در نظر گرفته شد. پیامبر نیم دیگر را برای شرایط آینده، مسائل و حوادث پیشرو و امور مسلمانان اختصاص دادند. این بخش به صندوق ذخیره رفت و شامل وتیح، کتیبه، سلالم و متعلقات آن بود. اینها از املاک آنجا بودند. در روایتی آمده است که از کتیبه خمس الهی، سهم پیامبر، سهم خویشاوندان، یتیمان و مساکین و هزینه همسران پاک پیامبر و سهم کسانی که میان رسول خدا صلی الله علیه و سلم و اهل فدک سفارت می کردند برداشته می شد. یکی از آنها حضرت محیصه بن مسعود بود که رسول خدا صلی الله علیه و سلم به او از آن 30 وسق جو و 30 وسق خرما دادند. هر وسق 60 صاع است و هر صاع حداقل 2.5 کیلوگرم. بدین ترتیب تقریباً 4500 کیلوگرم جو و 4500 کیلوگرم خرما به او داده شد. اموال غنیمت خیبر عموماً فقط میان کسانی تقسیم شد که در صلح حدیبیه حاضر بودند. البته به طور استثنایی به حضرت جابر بن عبدالله بن عمرو نیز سهمی داده شد. همچنین به بازگشتگان از حبشه و حضرت ابو هریره و برخی دیگر نیز از اموال غنیمت داده شد. در روایتی آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم از خمس خود سلاح و لباس و غیره می خریدند و از آن به اهل بیت و بنی مطلب و زنان یتیم و سائلان آنها نیز می دادند. ابن اسحاق نوشته است که مسئولان تقسیم در خیبر جبار بن صخر انصاری از بنی سلمه و زید بن ثابت از بنی نجار بودند که حساب کرده و تقسیم می کردند.
ابن سعد نوشته است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند اموال غنیمت جمع‌آوری شود. پس اموال را جمع کردند. فروه بن بیازی را به عنوان نگهبان تعیین کرد و مسئولیت شمارش را به زید بن ثابت سپرد. حضرت عبدالله بن مغفر روایت می کند کیسه ای یافتم. در روایت دیگر آمده است که این کیسه پر از چربی بود. گفتم از این به کسی چیزی نخواهم داد. از مقابل آن حضرت گذشتم. احساس شرم کردم و آن را زیر بغل گرفته نزد همراهانم رفتم و پنهان کردم. در راه نگهبان مال غنیمت را دیدم. او گوشه آن را گرفت و گفت اینجا بیاور تا آن را تقسیم کنیم. گفتم هرگز، به خدا سوگند آن را به تو نخواهم داد. او شروع به کشیدن کیسه از من کرد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم این را دیدند و لبخند زدند و به نگهبان فرمودند او را رها کن. آنها مرا رها کردند و من با وسایلم نزد همراهانم رفتم و سپس آن را خوردیم. این نشان دهنده اظهار مهربانی پیامبر با اصحابشان بود. خوب است او آن را برداشته، بگذار ببرد. ابن اسحاق نقل کرده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به ابن لغیم مرغ‌های خانگی و حیوانات اهلی بخشید. یعنی هر چیزی که بود همه تقسیم میشد. به زنانی که در خیبر شرکت داشتند نیز داده شد. ابن اسحاق نوشته است که همراه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در خیبر برخی زنان مسلمان حضور داشتند و پیامبر به آنها از مال فی چیزی بخشیدند، اما سهم رسمی در مال غنیمت به آنها ندادند. زنی از بنی غفار میگوید من با چند زن بنی غفار نزد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمدیم. همه ما گفتیم ای رسول خدا، میخواهیم همراه شما حرکت کنیم. و در آن زمان پیامبر به سوی خیبر می رفتند. ما زخمی ها را درمان خواهیم کرد و به مسلمانان کمک خواهیم کرد. زنان گفتند پیامبر فرمودند با برکت خدا بیایید. خیلی خوب، اجازه دارید. ما همراه او حرکت کردیم. وقتی رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خیبر را فتح کردند از اموال به ما نیز بخشیدند. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم گردنبندی گرفتند و به گردن من انداختند. راوی میگوید به خدا سوگند آن گردنبند همیشه با من است، یعنی همواره بر گردنم آویزان است. حتی یک لحظه هم آن را از خود جدا نمی کنم، تا جایی که این صحابی وصیت کرد که این گردنبند را با او دفن کنند و گرهی را که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم زده بودند هیچ دستی باز نکند. نام این زن از قبیله بنی غفار امیه بنت قیس ابو سلط ذکر شده است. از حضرت عبدالله بن انیس روایت شده است همراه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به سوی خیبر حرکت کردم و همسرم نیز با من بود. او باردار بود. در میانه راه کودک به دنیا آمد. به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خبر دادم. ایشان فرمودند خرما را در آب خیس کن و وقتی کاملا نرم شد به او دستور بده آن را بنوشد. یعنی در آب خیس کن و آب حاصل از آن را به او بنوشان. من چنین کردم و او هیچ ناراحتی نداشت و ضعفی که پس از زایمان داشت برطرف شد. وقتی خیبر را فتح کردیم برای آنها سهمی در نظر گرفته نشد، اما پیامبر از مال فدک به زنان بخشیدند. به همسر من نیز بخشیدند و به فرزندم نیز بخشیدند که در راه به دنیا آمده بود. اینجا ذکر بازگرداندن صحیفه های تورات به یهودیان آمده است. هنگامی که اموال غنیمت از قلعه های خیبر جمع‌آوری شد، در میان آنها برخی صحیفه های تورات نیز یافت شد. یهودیان با حضور در محضر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم درخواست بازگرداندن آنها را کردند و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند صحیفه های آنها با احترام بازگردانده شود. تورات نوشته شده را بازگرداندند. این نهایت رواداری مذهبی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و احترام به احساسات و عواطف مذهبی بود که دستور دادند تورات آنها با احترام بازگردانده شود.
این مانند امروز نبود که در دشمنی با مسلمانان قرآن کریم را بسوزانند. پیامبر این الگو را نشان دادند که صحیفه های آنها محفوظ نگه داشته شود و به آنها بازگردانده شود. پس از بازگشت از خیبر ذکر غزوه وادی القری نیز آمده است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم پس از فتح خیبر چند روز آنجا اقامت کردند. سپس همراه لشکر اسلام برای بازگشت حرکت کردند و در وادی القری با یهودیان رویارو شدند. میان تیما و خیبر دره است که در آن روستاهای بسیاری آباد است. این را وادی القری می‌نامند. در زمانهای قدیم عاد و ثمود در آنجا ساکن بودند. اینها دو قومی هستند که ذکرشان در قرآن شریف نیز آمده است. این اقوام آنجا ساکن بودند. پیش از اسلام یهودیان به این روستاها آمده و ساکن شدند و کشاورزی و آبرسانی را بسیار توسعه دادند و آنجا به یکی از مراکز یهودیان تبدیل شد. در این مورد روایتی از حضرت ابو هریره نقل شده است. او میگوید ما خیبر را فتح کردیم، سپس همراه رسول خدا صلی الله علیه و سلم به وادی القری آمدیم و همراه ایشان غلامش بود که مدهم نامیده میشد و بنی زباب او را از کسی به عنوان هدیه به پیامبر داده بودند. در حالی که او کجاوه رسول خدا صلی الله علیه و سلم را پایین می آورد، تیری از شخصی ناشناس به سوی او آمد و به او اصابت کرد و او درگذشت. مردم گفتند شهادت بر او مبارک باد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند نه، سوگند به آن که جانم در دست اوست، آن پارچه‌ای که او روز خیبر از مال غنیمت برداشته بود اکنون برای او به آتش تبدیل شده و شعله‌ور است، در حالی که هنوز سهام تقسیم نشده بود. یعنی او آن پارچه را از مال غنیمتی که جمع شده بود دزدیده بود. شخصی وقتی این را از پیامبر صلی الله علیه و سلم شنید که این امر چقدر خطرناک است و او به خاطر دزدیدن آن پارچه به جهنم می رود، یک یا دو بند کفش آورد و عرض کرد این چیزی است که من برداشته بودم، من هم قبلا از آن برداشته بودم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند یک یا دو بند کفش نیز موجب رفتن به آتش می شود. حتی کوچکترین چیز نیز اگر دزدیده شود موجب مجازات شما خواهد شد. به هر حال جزئیات بیشتر اینجا چنین نقل شده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم صحابه را برای جنگ با یهودیان آنجا سفارایی کردند و یک پرچم به حضرت سعد بن عباده، یک پرچم به حضرت حباب بن منذر، یک پرچم به حضرت سهل بن حنیف و یک پرچم به حضرت عباد بن بشر دادند. سپس رسول خدا صلی الله علیه و سلم یهودیان را به اسلام دعوت کردند و به آنان گفتند که اگر اسلام را بپذیرند جان و اموال خود را حفظ خواهند کرد و حسابشان با خداست. اما یهودیان امتناع کردند و برای جنگ آماده شدند. ابتدا یک یهودی برای مبارزه بیرون آمد که حضرت زبیر او را کشت. سپس یهودی دیگری آمد که حضرت علی او را کشت. بعد از آن یهودی دیگری بیرون آمد که حضرت ابو دجانه او را کشت. به این ترتیب جنگ تا شب ادامه یافت تا جایی که 11 نفر از یهودیان کشته شدند. وقتی روز بعد آمد هنوز خورشید طلوع نکرده بود که یهودیان سلاح‌های خود را انداختند و رسول خدا صلی الله علیه و سلم وادی القری را فتح کردند. خداوند متعال اموال یهودیان آنجا را به عنوان غنیمت به آن حضرت داد و مسلمانان از آن مال و متاع بسیاری به دست آوردند. پیامبر صلی الله علیه و سلم در وادی القری مال غنیمت را میان مسلمانان تقسیم کردند و زمینها و نخلستانها را در دست یهودیان گذاشتند و آنها را کارگزار آنها قرار دادند، همانطور که یهودیان خیبر را کارگزار قرار داده بودند. بسیار خوب، اینها را نزد خود نگه دارید و کسب درآمد کنید و همواره بپردازید. اکنون من ذکر چند نفر در گذشته را خواهم کرد و سپس پس از نماز انشاءالله نماز جنازه غایب برگزار خواهد شد. نخستین ذکر جناب مولانا محمد کریم الدین شاهد است
که رئیس صدر انجمن احمدیه قادیان بودند. در روزهای اخیر ماه رمضان در سن 87 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم موسی بودند. پدرشان با بیعت کردن به جماعت احمدیه پیوسته بودند و در مکانهای مختلف به کار خصوصی مشغول بودند. آنها در روستا زندگی می کردند و آنجا امکانات مناسب آموزشی وجود نداشت. پس جناب سید محمد معین الدین از چنتا کنتای حیدرآباد کلکته کریم الدین را برای تحصیل به قادیان فرستاد. ایشان در سال 1954 برای تحصیل در مدرسه احمدیه ثبت نام کردند. در سال 1957 فارغ التحصیل شدند. سپس برای مولوی فاضل آماده شدند و در سال 1960 امتحان مولوی فاضل را از دانشگاه پنجاب چندگری با موفقیت گذراندند. بعداً برای تحصیلات بیشتر به ربوه نیز رفتند و 2 سال در جامعه احمدیه تحصیل کردند و درجه شاهد را دریافت کردند. بدین ترتیب ایشان اولین مربی در هند بودند که درجه شاهد را دریافت کرد. در قادیان فرصت خدمات مختلفی به ایشان داده شد و در این دوران به عنوان عضو صدر انجمن احمدیه قادیان به حیث عالم منصوب شدند و تا سال 2021 عضو باقی ماندند. سپس به ایشان توفیق خدمت به عنوان معاون ناظر ارشاد وقف جدید بیرون نیز عطا شد. به عنوان صدر عمومی نیز توفیق کار یافتند. به عنوان صدر مجلس وقف جدید نیز توفیق خدمت یافتند. سپس در جامعه احمدیه به عنوان مدیر نیز خدمت کردند و 2 بار به این مقام منصوب شدند. در دارالقضا صدر هیئت قضایی نیز بودند و صدر مجلس کارپرداز نیز بودند. سپس در سال 2021 من ایشان را به عنوان رئیس صدر انجمن احمدیه منصوب کردم و تا زمان وفات در همین مقام باقی ماندند. جناب انعام غوری ناظر اعلی قادیان میگوید مرحوم انسانی با طبیعتی بسیار ساده و زندگی با قناعت کامل بودند و این حقیقت است. من نیز این را دیدم. مرحوم به وظیفه یا درآمدی که از طرف سلسله دریافت می کردند با سفید پوشی زندگی می کرد و از قرض گرفتن برای مخارج به شدت ناراضی بود. خطات بسیار خوب و کاتب درجه 1 بودند. تا زمانی که کامپوزیت با کامپیوتر شروع نشده بود توفیق کتابت روزنامه بدر و کتب و مجلات سلسله را داشتند. سخنران خوبی بودند، مقاله نویس بودند و فرصت سخنرانی در جلسه قادیان و دیگر سخنرانی‌های جماعتی و جلسات تربیتی داشتند. مدت طولانی توفیق پاسخ به سوالات در برنامه راه الهدی که از قادیان به صورت زنده از MTA پخش می‌شد را داشتند. به بیماری کلیه مبتلا بودند و ضعیف شده بودند، اما با وجود این با همت زیاد به وظایف خود ادامه می‌دادند و الگوی ایشان واقعاً شایسته پیروی بود. ریاست جلسه قادیان 2024 را نیز در سال گذشته بر عهده داشتند. با وجود بیماری و ضعفی و سلامتی ضعیف با همت بسیار 3 روز ریاست را بر عهده گرفتند و افتتاح کردند. همچنین ریاست شورا را در سال گذشته بر عهده داشتند. خداوند متعال به ایشان توفیق داد تا 62 سال دوره طولانی خدمت به سلسله را داشته باشند. در روزهای آخر زندگی به خانواده‌شان اظهار می‌کرد که تولد من در ماه رمضان بوده و ببینید که وفات من نیز در رمضان خواهد بود. بنابراین در 27 رمضان المبارک درگذشتند. همانطور که بیان کردم انسانی پرکار و فروتن بودند. همیشه تلاش می‌کردند کارهای خود را خودشان انجام دهند و باری بر دوش دیگران نباشند، بلکه کارهای شخصی خود را نیز خودشان انجام می‌دادند. عالمی عامل بودند. عهد وقفی که کرده بودند را به تمامی ادا کردند. خداوند متعال درجات ایشان را بلند گرداند. ازدواج اول ایشان با خانم اقبال بیگم بود که از او 2 پسر و
2 دختر دارند و پس از وفات ایشان ازدواج دوم کردند. فرزندان، دختران و دامادهایشان همگی توفیق خدمت به دین را دارند. خداوند متعال روحیه خدمت به دین را در نسل‌های ایشان نیز پایدار نگه دارد. ذکر دوم از جناب عبدالرشید یحیی است که در هنگام بازنشستگی رئیس هیئت قضایی کانادا بود. ایشان در سن 75 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. مرحوم نیز موسی بودند. پدرشان در حدود سال 1945 پس از گفتگوی طولانی با مولانا ثناءالله امرتسری، مولانا ابوالعلا مودودی و مولانا محمد علی ام.ای و پس از تحقیق و بحث کامل و اتمام حجت به دست مبارک حضرت خلیفة المسیح ثانی رضی الله عنه بیعت کردند. در تمام روستا تنها احمدی بودند و با وجود اختلاف مذهبی اهالی روستا احترام بسیاری برای ایشان قائل بودند. پس از دریافت مدرک کارشناسی از کالج تعلیم الاسلام ربوه در جامعه ثبت نام کردند. سپس زندگی خود را وقف کردند و در سال 1975 وارد میدان عمل شدند. ابتدا به صورت محلی در پاکستان خدمت کردند. سپس در آمریکا، کانادا و گواتمالا توفیق خدمت یافتند. در آفریقای جنوبی به عنوان رئیس ملی و مبلغ مسئول خدمت کردند و در گواتمالا و کره جنوبی به عنوان مبلغ مسئول و رئیس ملی خدمت کردند. در جامعه احمدی کانادا به عنوان معاون مدیر خدمت کردند. در کنار این کلاس‌هایی نیز برگزار می‌کردند و به تدریس تفسیر قرآن و علوم قرآنی می‌پرداختند. در سال 2017 به عنوان رئیس هیئت قضایی کانادا منصوب شدند و تا سال 2023 در این خدمت مشغول بودند. هنگامی که در گواتمالا بودند با رهبر روحانی آیین بودا دالای لاما نیز گفتگو کردند و پیام اسلام را به او رساندند. از بازماندگان ایشان 3 پسر و 3 دختر هستند. پسرشان جناب قاسم رشید میگوید احترام فوق‌العاده‌ای برای جماعت داشتند و هر سخنی علیه آن برایشان غیر قابل تحمل بود و به هر اعتراضی علیه نظام جماعت پاسخ کامل میدادند. پس از شنیدن کامل سخن معترض او را متوجه اشتباهش میکردند. میگوید در تمام زندگی پدرم را در التزام به نماز جماعت و به ویژه تهجد دیدم. هرچقدر هم بیماری شدید بود تلاش می‌کردند نماز را به جماعت ادا کنند. در بیماری آخر نیز همینطور بود. همیشه حتی در بیماری که در سال آخر بسیار بیمار شده بودند با صبر و شکر بیماری را سپری کردند و همواره الحمدلله می‌گفتند و تلاش همین بود. و بارها به فرزندان خود این توصیه را کردند که با خلافت پیوند داشته باشند و میگوید همیشه به من انگیزه میدادند که در رسانه‌های اجتماعی با افتخار و بیباکی درباره خلافت بنویسم، زیرا این تنها راه حل واقعی برای اتحاد جهان اسلام و تمام بشریت است. ایشان نیز وقف را با وفاداری انجام دادند. در دهه 1980 و 90 هنگامی که MTA هنوز به طور منظم شروع نشده بود، خطبه‌های حضرت خلیفة المسیح رابع و حضرت خلیفة المسیح الثالث را به مردم می‌رساندند. خودشان کپی می‌کردند و نسخه‌های اضافی تهیه می‌کردند و سپس در ظرف 24 تا 48 ساعت به مردم می‌رساندند تا پیام خلیفه وقت به مردم برسد و ارتباط حفظ شود. برادرزاده ایشان جناب منصور نورالدین که مربی سلسله در ربوه هستند میگوید تقریباً 53 سال مسئولیت‌های وقف را با اخلاص و وفاداری کامل انجام دادند. میگوید من ایشان را این گونه دیدم که پیوستگی بی‌طمع با وقف، ادای حق نمایندگی شایسته نظام جماعت و مطیع، فرمانبردار و دوستدار خلیفه وقت بودند. هنگامی که در جامعه منصوب شدند برای سخنرانی و درس خود آماده می شدند تا طلاب جامعه بهترین دانشجو، بهترین مربی و بهترین مبلغ شوند و می گفتند که خلیفه وقت به من اعتماد کرده است که به طلاب جامعه درس دهم. بنابراین باید به این اعتماد پاسخ مثبت دهم.
جناب میرزا محمد افضل مربی هستند و میگویند از نظر مزاج بسیار آراسته و خوش برخورد بودند. واقف زندگی بسیار پرکار و جدی بودند. خدمت به سلسله را بر هر کاری ترجیح میدادند و هرگز از همکاری دریغ نمی کردند. جناب عبدالنور عابد گفته است ایشان تفسیر قرآن را به ما آموزش میدادند و با محبت و تلاش بسیار به ما تدریس میکردند و یادداشت‌های مفصلی میدادند و با دقت آنها را بررسی میکردند. یادداشت‌هایی که میگوید امروز نیز به کار ما میآیند. خداوند متعال با ایشان به مغفرت و رحمت رفتار کند. ذکر بعدی از جناب میرزا امتیاز احمد امیر ناحیه حیدرآباد سند فرزند میرزا نظیر احمد است. ایشان نیز اخیراً درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیه در خانواده ایشان از طریق پدر بزرگشان جناب علم الدین مرحوم آمد که در زمان خلافت اول ابتدا به صورت کتبی و سپس در جلسه سالانه قادیان با سفر به قادیان سعادت بیعت حضوری را کسب کردند. مرحوم میرزا امتیاز پس از کسب تحصیلات کارشناسی کسب و کار شخصی خود را شروع کرد و یک داروخانه باز کرد. مرحوم به فضل الهی از جوانی تا آخرین لحظه زندگی توفیق خدمت به دین را از خداوند متعال یافت. نمازگزار تهجد بود و به نیازمندان و فقرا بدون اطلاع دیگران کمک بسیاری میکرد. پسرشان این را نوشته است. ایشان میگوید در مراسم تشییع پدرمان یک دوست شیعه از سنجرچانگ آمد و گفت روش نماز را نمیدانستم و از روزه نیز اطلاعی نداشتم و از تعالیم و آداب اسلامی نیز بیخبر بودم. نماز خواندن و روزه گرفتن را امتیاز به من آموخت. اما امروز ما در آنجا غیر مسلمان خوانده میشویم. میگوید پس از آن هرگز نماز را ترک نکردم و به طور منظم عبادت می کنم. میرزا مشهود مربی هستند و میگویند به دلیل نیک سرشتی، امانتداری و اخلاق والا با بسیاری از سران سندی منطقه روابط خوبی داشتند و افراد غیر احمدی امانتهای خود را نزد ایشان میگذاشتند. آقای شهباز قائد سابق ناحیه حیدرآباد میگوید وجودی امانتدار، فروتن، دلسوز دیگران، عاشق خلافت و غیرتمند نسبت به نظام جماعت بودند. اگر بیماران پول نداشتند از جانب خود داروهای رایگان میدادند. در مراسم تشییع ایشان جمعیت زیادی برای ابراز همدردی آمدند و همه میگفتند که با رفتن ایشان خلایی در منطقه ما ایجاد شده است. خداوند متعال مرحوم را مورد مغفرت و رحمت خود قرار دهد. ذکر بعدی از جناب الحاج محمد بالعربی از الجزایر است که اخیراً در سن 82 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. ایشان اهل الجزایر بودند اما اخیراً در فرانسه زندگی می کردند. در سال 2015 در جلسه سالانه بریتانیا به همراه همسرشان به عنوان مهمان آمدند و به فضل الهی پس از بیعت بازگشتند. در همان روز اول جلسه احساس انس عجیبی با آن مکان پیدا کردند. گویی قبلا نیز آنجا بودند. ایشان گفتند که سالهاست خواب آن مکان و فضای آن را می بینند. یک روز قبل از بیعت نیز خواب مشابهی دیدند که بر اساس آن تصمیم گرفتند به همراه همسرشان به جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام بپیوندند. در آن جلسه 35 نفر از خانوادهشان احمدی و غیر احمدی از فرانسه حضور داشتند که 8 نفر از آنها به پیروی از ایشان در طول جلسه بیعت کردند. برای آموزش ارزش‌های دینی به فرزندان خود تلاش بسیاری می‌کردند. برای آموزش نماز و قرآن کریم آنان را در مدارس دینی ثبت نام کردند. فرزندانشان قبل از خودشان توفیق پذیرش احمدیه را یافتند. فرزندان میگویند پدر به ما آموزش‌های دینی دادند
که در دلهای ما عشق عمیق به دین و روحیه اطاعت را پرورش داد و به این دلیل پذیرش احمدیه برای ما آسان شد. احمدیه در خانوادهشان از طریق پسر بزرگشان محمد بالعربی آمد که روزی در حال تنظیم کانال‌های ماهواره‌ای بود که ناگهان MTA پدیدار شد و در آنجا حضرت خلیفة المسیح الرابع را دید. بعداً تحقیق عمیقی درباره احمدیه و به ویژه بر موضوع وفات حضرت عیسی علیه السلام انجام داد و سرانجام در جلسه سالانه بریتانیا در سال 1995 بیعت کرد. پدر بعداً بیعت کرد، تقریباً 20 سال بعد، اما پسر قبلاً بیعت کرده بود. مرحوم اغلب بین فرانسه و الجزایر رفت و آمد داشتند. در سال 2017 پلیس در الجزایر به خانه مرحوم یورش برد و فرزندانشان را به اتهام احمدی بودن بازداشت کرد. ایشان در این موقعیت شجاعت بزرگی نشان دادند. وقتی به اداره پلیس رفتند و از ایشان پرسیدند آیا احمدی هستند، بلافاصله و بدون تردید گفتند بله، الحمدلله من احمدی هستم. ایشان گفتند که به قانون احترام می‌گذارند، اما روزی که مقامات اجازه دهند خانه‌شان اولین مرکز جماعت احمدیه خواهد بود. با جسارت و آشکارا این را گفتند. مرحوم با خلافت و خلیفه وقت رابطه عمیق محبت داشتند. اشتیاق زیادی برای خدمت به جماعت داشتند. سالها خانه‌شان در فرانسه مرکزی برای جلسات مختلف و نماز جمعه بود. الحاج محمد بالعربی همسر 81 ساله و 8 فرزند از خود به جا گذاشتند که 7 نفر از آنها به فضل الهی احمدی هستند. یکی از پسرانشان منشی تبلیغ و مسئول بخش عربی فرانسه است. دخترانشان نیز توفیق خدمت به دین را دارند. یکی از احمدی‌های الجزایر می نویسد الحاج محمد انسانی بسیار نیکدل و سخاوتمند بودند. همیشه خداوند متعال را برای این نعمت شکر می کردند که توفیق شناخت امام زمان علیه السلام و ایمان آوردن به او را یافتند. می گفتند پس از بیعت امام زمان ایمانم محکمتر و یقینم عمیقتر شده است. رئیس انصارالله الجزایر می گوید برای هر برنامه یا جلسه جماعتی خانه خود را پیشنهاد می کردند، بلکه بخشی از خانه خود را به عنوان مرکز نماز وقف کرده بودند. یکی از احمدی‌های الجزایر می گوید ارتباط ایشان با خداوند متعال خاص بود و نمونه ای از تقوا. ایشان در هر حال برای ادای نماز در وقت آن بیقرار بود. حتی در لحظات شدید بیماری نیز تهجد را به جا می آوردند و با خشوع و خضوع کامل و یقین راسخ با خداوند متعال مناجات می کردند. خداوند متعال مرحوم را مورد مغفرت و رحمت خود قرار دهد و درجاتشان را بلند گرداند. ذکر بعدی از جناب محمد اشرف کوتری ناحیه حیدرآباد است. ایشان نیز اخیراً در سن 70 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. پدر نوید اشرف مربی سلسله کنگو بودند و جناب مربی به دلیل حضور در میدان عمل نتوانستند در مراسم تشییع پدرشان شرکت کنند. احمدیه در خانواده ایشان از طریق حضرت نورالهی رضی الله تعالی عنه صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام که پدر بزرگ ایشان بودند آمده بود. نوید اشرف مربی سلسله کنگو می نویسد
علاقه پدرم به دین از نیاکانش در خونش به ودیعه گذاشته شده بود. انسانی بسیار نیک، شریف النفس، دعاگو و بسیار وابسته به خلافت بودند و همواره توفیق خدمات جماعتی در جایگاه‌های مختلف را داشتند. بسیار پرکار و مهمان نواز بودند. در سال 1992 افتخار چند روز اسارت در راه خدا را داشتند. قرآن کریم را با محبت بسیار تلاوت می کردند و کلام حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفای ایشان را با چنان محبتی می خواندند که در قلب هر شنونده‌ای نفوذ می کرد. صدای بسیار خوبی داشتند. در زمان درگذشت ایشان حتی یک معاند شدید نیز برای ابراز همدردی آمد و گفت انسانی بسیار نیک و خوب بودند. هرگز چنین انسانی ندیدم. در جریان مخالفت شدیدی که در سال 1992 در کوتری رخ داد، ایشان در برابر مخالفان جماعت شجاعت و جرأت ایمانی بسیاری نشان دادند. یک روز قبل از وفات نیز در جلسه عامله شرکت کردند. اعانه پرداخت می کردند و در روز وفات نماز تهجد، تلاوت قرآن کریم و نماز فجر را ادا کردند و سپس حدود ساعت 7:45 در حضور خداوند متعال حاضر شدند. آقای شهباز احمد قائد سابق حیدرآباد میگوید انسانی بود که خدمت بسیار میکرد، غیرتمند برای جماعت و بسیار شجاع و شیفته تبلیغ بود. میگوید بزرگترین چیزی که من دیدم این بود که خدمت را چنان انجام میدادند که گویی انسان هر روز کارهای شخصی خود را انجام میدهد. این گونه به دین خدمت میکردند. میگوید ما در یک شرکت کار میکردیم. در یک مقطع مخالفت با جماعت بسیار شدت گرفت. مولوی ها به مدیریت گفتند و فشار زیادی آوردند که او را اخراج کنند. مدیر کل به مولوی ها گفت این حرف را کنار بگذارید که او احمدی است، قادیانی است، میرزایی است. به من یک نکته بگویید، یک نقص بگویید که بر اساس آن من او را از شرکت اخراج کنم. مولوی هیچ پاسخی نمی توانست بدهد و به این ترتیب شغل ایشان ادامه یافت. بازماندگان ایشان شامل همسر، 3 دختر و 4 پسر هستند. نسل‌های بعدی آنها نیز وجود دارند. خداوند متعال با او با مغفرت و رحمت رفتار نماید و درجاتش را بلند گرداند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.